خسته نباشی. این سبزمونه. آها، انگور بستی. بله، کشمش سفید سبز بستیم. سلام. اولین چیزی که در واقع نظر ما رو جلب میکنه راجع به حزابه خود اسم حزابه است. خوبی ماده؟ این آب چشمه هست آره؟ چه جای زیبایی دارید آقا. والا حزابه که اصلا به زندگیشون به معاششون با دامداری و انگوره دیگه، باغه. اینا اسمش باسلوقه. باسلو. باربود کجا میریم؟ میریم داریم عراق فیلم برداری کنیم. روستای حذافه. روستای کجا؟ روستای حذافه. ای قربونت بشم من. شما میخوای بری اونجا فیلم برداری کنی؟ آره. باش. بعد مراسم خاصی یه چیزیه اونجا میخوای فیلم برداری کنی؟ آره. چیه؟ خیلی جای خوشگلیه. یه جای خوشگلیه؟ آره. We going on the Arab. We going to videos in the YouTube and going in the house of the French or the guys. باربود کجا اومدی؟ We here in the shop to buy one thing to eat. اومدی فروشگاه چیزی بگیری بخوری؟ Yes. حالا چی گرفتی؟ Some cake and some cake, some plate and some cake. Baba. باربود تا اینجا خوش گذشت؟ آره؟ We now in the road and going in Iraq to go spend the night there and the morning go our house. Okay. Let's go. Let's go. It's a long time. خب رسیدیم عراق. باید بریم پلفرنگی. We're here now, Iraq, to eat lunch and then go to bed. رسیدیم خونه دوست بابا آقا سیاوش. Yes. آقا درود بر شما. کجای آقا سیاوش هم خب داره ورزش آماده میکنه. آماده است. بفرمایید. خب درود بر شما. در جاده عراق به سمت روستای حذابه هستیم. روستای تاریخی حذابه. فکر کنم دیگه رسیدیم به روستای حذابه. بله، خانه تاریخی امیرکبیر. بسیار عالی. بریم میبینیم حتما. سلام. خسته نباشی. بفرمایید. سلام، خسته نباشی. حالتون خوبه؟ خوبی؟ خوبی آقا، خوبی، روستای چکری. حذابه کجا میشه؟ روستای حذابه بالاتر هم مهرآباده. اینجا مهرآباده؟ آره اینجا مهرآباده. چه اسم قشنگی داره، مهرآباد. مهرآباد. حالت خوبه؟ خسته نباشی. صبحانه نخورده بفرما. قربون شما به دلم خدا من. آبت سلامت باشی. با خور صبحانه دست شما در نکنه. نوکرت. چقدر شما خوش تیپی آقا. دستمال بستی. دیگه همینجوری دیگه. اینم نقامه. کار کشاورزی میکنید داره؟ کار کشاورزی بیا. با چه ببینم فرق؟ دستاتو. بفرما بیا. خدا قوت بده به بیا. قول.
5 تا برادریم، بله بفهمید. 6 تا برادریم. تو این آبادی 1000 خلوار گندم تحویل سیلو دادیم. سالی 1000 خلوار گندم برای سیلو پرسش شما خودتون الان همینجا این؟ بله اینم خونمه. آره چرا خب این کار خوششون نه. خدا قوت بده اینقدر کار میکنید خسته نباشید. اینا دوتاش عملی، اهل عمل. دم شما گرم، دست شما در نکنه. ببریم قربونه، صبحونه. سلامت. بفرمان. قربون شما، خدا نگهدار. 4 تا بچه دارم، 4 تاشون دکترا دارن. 4 تا بچه داری؟ همشون دکترا خوندن. دکترا و فوق لیسانس و فوق سلام. خوبی؟ بچه‌ها بعد دکترای چی میکنن؟ 2 تاشون سر کارن، بله. 2 تاشون هم کشاورزن. بسیار عالی. حسابه باید بریم اونور آره؟ حسابه میری سر این بلنده دو. از این ورا نداره؟ از این همینجا از اینجا راه داره. یعنی بلندی میره اون. مشتملر اونا رو ببین چه خوشگل. آره خونه‌های روستایی خوشگلی هم. این مثلا این روستای خوشگل تر که الان دارم قربان. آره بابا. که این باغ خوشگل این تره. روستای هزاوه است. اینم در واقع مجسمه امیر کبیر فراخانی، اینجا نیومدیم تا حالا. یکی از وزرای معروف ایران. خدا قوت. سلام آقا. حال شما خوبه؟ حالش چطوره؟ کجا تشریف میبرید؟ ما بریم اینجا این باغا انگور بشینیم. انگور بچین. آره. اینجا انگور خوبی داره. انگور بالا هست دارید. این مغازه. آه. یعنی همشون اینجا انگور میکنن کشاورزی؟ آره باغا هزوه این از اون میرواد بالا همه انگوره. انگوره. انگور و گیلاس و میوه ملونه. دست شما در نکنه. قربونه. قربون شما بفرمایید. نزنه قید بابا. نه. با اجازه. خدا خواهش حافظ. کنم بفرم. اینجا مثل که دارن شیره میپزن. سلام. خسته نباشی. اجازه است بیام تو؟ به به چه جای قشنگی دارین آقا. درود بر شما. سلام. خوبی؟ یالا. سالم باشید. حال شما خوبه؟ حال شما خوبی؟ ماشاءالله. شما خوبی؟ سلامت انشالله. به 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 به. خسته نباشید. آره پسرم. ما میریم تو انگور رو میچینیم میزیم تو سب میریم میزیم تو حوض، بعد تگ میزنیم، بعد چگنه میتلونیم، بعد میزیم قزغونمون، بعد زیر صبح میریم زیرش جوش میکنیم، فره رفتن میریم جوش میکنیم، بعد آبش میبره میریم داخل کشت، بعد جوش میکنه قوان کنن میشه شیره. اون الان آب ترخینه‌ایه. آب ترخینه؟ بله. آب ترخینه هم ازش بله ترخینه اونجا هم دارستن. این آب ترخینه رو این میگن ترخنیه درست؟ خوش ترخنه سادیه. آها. این سادیه. نزا الان نشسته میزنن تو قزغون. در قزغون در حال با کسپیر میزننی. بله. میزنن ترخنه آماده میشه. یکم که سرچه میریزن تو مجمع. با مجمع دوباره با کارد میکنن. نگاه کن. آها. کارد میکنن. کارد این خشک میشه دیگه. آره این میمونه الان خوش میشه. زمانی که خوش شد داره میان با آب سرد میشورنش، شستشوش میکنن و خشکش میکنن میارنش تو عرقه میگیم. عرقه که شکر نزنه. آها. این بار آخرش میشه ان شاء الله. بعد برای استفاده چه استفاده میشه؟ استفاده شکر میزنی الان میشه استفاده کنی. بعدا ملک کن. چه مزه میده؟ همونجا. سلام علیکم.
اول شما خوبی؟ قربون شما. این سبزمونه. آها انگور بستی. بله کشمش سفید سبز بستیم. به به. آقای مستقیم تا سبز. آقا فتولا گذشته از اون خونه رو هم زیبا میکنه. بله خونه زیبا میشه اونجا. بله این امید خدا نه کیلو 170 ما پول میگیریم اینجا. بله، همین تو بله. در حیاط میگیریم ها. بله اینا الان آخر مزدشون چیه؟ یکم دیگه خوش شد میشه کشمش. بله 10 روزیه. شما در خوبی روز مادر انشالله. من؟ حال شما خوبه؟ من بیسیم سلامت انشالله. شما خوبی؟ سلامت باشید. خسته نباشی شما زیبا هستین. مرحبا زیاد از قدیم هم زیبا بودین ها. سلام علیکم خدا سلامتی بده به سلام شما. علیکم سلامتی. سلامتی با خونه گرم باشه دیگه. بله نه تا حالا که خنک میده حالا که بخار روشن کنی زودتر خوش میشه. آره دیگه بخاری باشه. تو کشمش ملک من چی مزدش چیه؟ چشم حتما. از قدیم این کشمش ها رو درست میکردی داره؟ ها؟ این کشمش ها رو از قدیم کارتون آره کشمش در دوزه دیگه بعد بریم پایین خیلی عالیه بله خیلی اینقدر مفیده. زحمت بکشیم درست بود اینجا منزل شما؟ آره و ایشون عکس گفتی بفهمین؟ عکس کیه؟ آره هاش کربلاییه. آره هاش کلالی اشاره آره حسین خانی. عکس آره آره برو ها عکس بگیردش. عکس همسرتونه. بعد همسرتون تو قید حیات هم؟ آره خشکلیلیه نه میگم تو قید حیات هم یا فوت کردن؟ آره بچه هم همه خوب آها فوت کردن. سلامت باشی فقط یک کشفت کرده اونجا خودش آش خانوم نگهدار بامزا باشه منم جای پسرش با دوستش داشتی آره؟ خیلی اصلا این محتواش نبید دوریم سلام. حال شما خوبه؟ جا؟ باشه چشم. این الان باغ انگور شما. این باغ انگوریه. به این باغ انگوره مستقیم میگم سرحد درخت‌ها. سرحد اون درخت. آره. دیگه اینم استخرشه. اینم دیگه الان انگوری به بوته نیست که. الان به ما انگور داره. اه؟ بالا من دادم اجاره اینه. آها. اینم ما 12 کرد دادم 80 میلیون. اجاره دادی. آره. این سمت خودم جمع کرده. سمت این ور خودتون. سمت اینور. ولی هزینه باغا خیلی سنگینه. الان اداره کشاورزی اینا چیزی کمک میکنه؟ هیچ کمکی نمیده. کوت منشون ندادن امسال خدا شاهده. ای بابا. به خدا شاهده گفتم. رفتم لنگه کوت 20 کیلو خریدم 200,000 تومان پول دادن. به به چه انگورایی. چه انگورایی. گلابی و کپی الو انجیرم هست. آها انجیرم هست. آره کپی گلاس اینجا مغازه دارید خودتون میفروشید. انا هم فشار میام آها اینا قیسیه. برگر رو خشک میکنی؟ برگ هلگ بهش میگن. آره هلگ بهش میگن. آها همه چی درست شدن حالا باسلو ما درست کردیم خدا سلامتی بده به شما. اولین چیزی که در واقع نظر ما رو جلب میکنه راجع به حزابه خود اسم حزابه است. کلمه حزابه یک کلمه، یک واژه که فارسی باستان اوستایی از 3 جزء ه اول، زاب و ه آخر تشکیل شده. یعنی دره بزرگ خوش آب و هوا، دره های دیگه داخلش میریزن. که علامه دهخدا هم اشاره به این قضیه داره. خب خود نام نشون دهنده اینه که به هر صورت اینجا قدمتی داره. اما خارج از اون کتاب‌هایی رو داریم مثل نزهة القلوب، مجمل فصیحی اسامی اومده که اشاره به حزابه داره. میگه که در سال 663 هجری قمری ابوآقاخان ابن هولاکو
در حضابه فراهان به تخت سلطنت جلوس کرد. خب وقتی شما جلوس یک پادشاه رو توی روستا در نظر میگیرید، این یک به قول امروزی کد به شما میده. حکایت از عظمتش. بله، نشون دهنده اینجا خبرهایی هست. اگه خبر نبود یک شاه نمیاد اینجا. یا خود سلطان سید احمد امامزاده ما به اساس شجرنامه‌اش در دسترس هست. سال شهادت ایشون 360 هجری قمریه. ضمن اینکه فرانسوی‌ها سال 1304 یا 5 زمان اوایل هم که ظهور رضا شاه هست که حزابه میان اینجا کاوش‌های انجام میدن. این دارم میگم نقل سینه به سینه است. کاوش‌های اینجا انجام میدن و سفالینه‌هایی پیدا میکنن و اونها میگن که اینجا حداقل سکونت 3000 ساله توی این منطقه هست. خدا قوت. خسته نباشین. چطور آقا انگور حزابه؟ انگور حزابه حرف خدایی. از ملایر بهتره؟ از ملایر هم بهتره. من فکر کنم یکی باشه تو چیز نهالشون، درسته یا نه؟ نهالشون یکیه ولی انگور حزابه درجه یکتره. به خاطر خاکشه. به خاطر خاکش، به خاطر طعمش. یکم راجع به این کشاورزی انگور برای ما صحبت می‌کنی. کی میکارن، کی میرسه؟ کاشتنی کنی درختیه. درختیه بله. بله. بعد پاییز جمعش میکنیم دیگه. پاییز جمعش میکنیم. یعنی که تو طول این مدتی که قبل پاییز آب دادن اینا داره؟ آب دادن داره، کود داره، سم داره، همه چیز داره. آقا ببین چه جوری انگور میچینی ببینم. انگور چیدن ما به این صورته. آها این خوشه‌های بله. یعنی چون به آخراشه برگاش دیگه. اینا آره، چون که آخراشه دیگه بلگاش سرما میزنه. آها زرد میکنه. آره بلگش خوش میشه خودش میمونه. والا حزابه که اصلا به زندگیشون، به معاششون با دامداری و انگوره دیگه. باغ یه مزرعه هم داشتن که در زیر مهرواد کهمار. ولی خب حزابی‌ها چون آدمای باهوشی بودن، شما در 1 هکتار گندمی که مثلا مهرواد میکاره در سال 1 تن گندم مثلا برداشت میکنه. ولی حزابی‌ها اومدن این آبو توسط یک اسل جمع‌آوری کردن. آبی که در تابستان بهار خیلی فراوونه، تابستان خیلی کمه. از یه چیزی مثلا 1000 متر با یه چیزی معادل 500 کیلو شیره برداشت میکنن. 500 ضرب در 150 کنی میشه 75 میلیون. یعنی این که استفاده بهینه از زمینی که اینجا به خدا بهشون داده انجام دادن و این نشانگر باهوش بودنشونه. شما اگه تقسیم آب این قنات‌ها رو ببینی اصلا میگی کیا بودن این کارو کردن که چقدر اینا منظم. مثلا شیخ بهایی اون زاینده روز رو تقسیم کرد در زمان حالا صفویه اینجا. ولی ما همه قنات‌هایی که داریم یک برنامه‌ریزی خیلی خوب، حداقل 23 روز مثلا نهایتا هست، چون باغ انگور مثلا 3 تا آب بخوره تابستون براش کفایت میکنه. مشخصا نشون میده به هر صورت یک موارد اقتصادی مراسم شیره‌پزی که مثلا شما حالا اینا که تقریبا خراب شده
ما تعاونی داشتیم به نام یک چیزی داریم به نام آقای احمدی استاد این کاره، واره و شیرواره. واره بله. مثلا دو زنا، من یادمه که قدیم مثلا ما خونمون یه گاوی بود مثلا 400 بوز بود فلان، اینا شیرا چون نمیتونستن کم بود با 10 نفر دیگه این خانوما با هم دیگه قرار می‌ذاشتن، یک هفته کلا می‌بردن خونه مثلا یه نفر دیگه، اون ماست و دوغ و کره اونا درست می‌کرد، مازادش می‌برد عراق می‌فروخت و یه مقدارش هم برای خودش نگه می‌داشت. دوره اینا هفته بعد میرسید نوبت یه نفر دیگه. یعنی تعاونی که الان انقدر دنبالش هستن میگن کار تعاونی، اون موقع این انجام می‌شده. یعنی اینکه در گذشته بیشتر به هم مردم محبت داشتن و به هم دیگه بیشتر کمک می‌کردن، یه مقداری فاصله را این مسائل فرهنگی اضافه کرده. با امیر آقا داریم میریم منزلشون ببینیم با این انگورا چی کار میکنن. به به چه جای زیبایی. از این تو ساباتا رد میشیم و امیر جان بیام تو؟ سلام. نه واسم اونوره. ما الان از یه کوچه اومدیم دیگه. این کوچه‌ایه که همه میتونن استفاده کنن. جالب. جالب بود. سلام. خسته نباشین. خوبی اومده؟ این آب چشمه هست آره؟ چه جای زیبایی دارید آقا. آره رضایی الان انگورا رو ریختیم کجا؟ انگورا داخل حوض. اونجا با آبگیری میکنیم. آبگیری میکنیم. بله. این الان آبگیری شده است دیگه. نه اونجا آبگیری میکنیم اما این تجهیزات داشته باش. بله بفهمید. ببین اونجا آبگیری میکنیم بعد آبش میاد اینجا، آبش میاد داخل این حوضه، از اینجا با پمپ میکشیم داخل این دیگ بزرگا. پمپ میکشید تو اون دیگ. بله میکشیم داخل این دیگ بزرگا، بعد اینجا گرمش میکنیم، اون گلش و آبش جدا میشه. گلش اول تو حوضه دیگه درسته؟ یعنی این انگور که الان توی چیزه بله. میگم با خاک قاطی میکنن. چیه داستان این خاک؟ یه خاک مخصوصیه که تقریبا یکم حالت آهکی داره، باعث میشه که این آب تصفیه بشه قشنگ. یعنی فوت کوزه‌گریش اینه دیگه. آره این خاک بهش میزنیم، مثلا هر 5 تا صندوقی یکی به این کاسه خاک میزنیم، بعد این باعث میشه که اون آبش قشنگ از گلش جدا میشه. از گلش جدا میشه. ما میگیم اصطلاحا میبره، از جدا میشه، قشنگ تصفیه میشه. بعد از اونجا تصفیه میشه خاک و توفال چیز اینجا میمونه. اونجا داغش میکنیم تو اون دیگ بزرگه، اون موقع تصفیه میشه، گلش جدا میشه، آبش قشنگ تصفیه میشه. گلش تو اون چیز؟ آره گلش میمونه ته اون دیگ بزرگ. این خاک از جای یه کوه مخصوصی است. آره یعنی هر خاکی نمیشه؟ نه همه خاکی هم نمیشه. آره بسیار عالی. خاکش مخصوصه. بعد میاد اینجا اینجوری میشه، آبش تصفیه میشه، آبش زلال میشه. اینو تبدیل میکنیم به شیره، اینو میریزیم داخل این دیگ کوچیکا، میاد اینجا. بله میجوشه تا میشه شیره. بعد چقدر طول میکشه آقای؟ مثلا این تشته پرشه؟ این تشته حدود نیم ساعت. از اون ورش بگیر اگه میخواید.
این دیگه شیره الان. این همش شیره. آره این آماده در واقع آماده. میره برای بازار و بله. برای استفاده. این شیره. به به. شیره نابیه. من یه قبل از اینجا یه مستند تو ملایر کار کرده بودم. بعد برای من جالب بود، من فکر کردم ملایر درست میدونستم مثلا تاکستان، قزوین این و بعد اینجا جالب به این تو حرفه‌ای مثلا انگور داره، برای من جالب بود. حالا ملایر بیشتر میان شیره ما میخرن میبرن. معروفتر شدن. اصل شیره هزابه یعنی تقریبا 60-70% میره ملایر وروجه. بسیار عالی. بازارش چطوره آقای رضایی؟ بازار شیره والا خیلی تعریفی نداره، بیشتر این واسطه ها سود میبرن تا ما. همش همینه، دلال همش. الان از ما که خیلی ارزون میخرن، ولی موقع میرید تو مغازه ها بخریم میبینید 2 برابر 3 برابر دارن. الان شما شیره رو همین در خونه چند میدی؟ اینجا الان به صورت عمده میگن 95 الی 100 105 کیلوی 95 تا 105. آره تا 105. میره مغازه میشه 300 400. اونجا مثلا تو مغازه ها میدن 250 250. به به. مادر هستن؟ بله بله. خدا سلامتی بده بهشون. زنده باش. اینا اسمش باسلوقه. باسلوق داخلش خب مغز گردوه. اصلا نخ میکنی مغز گردو یا مغز بادام. بله. بعد این با آب ترخنه یه جور شیره منتهاش رقیق تره، از غلیظی شیره نیست. با نشاسته گندم با هم دیگه مخلوط میکنیم و میپزیم، اینا میذاریم داخلش، میشه باسلوق. یعنی چیز مقوی بود باشه. خیلی مقوی. الان و مهمترین سوغات کلا استان مرکزی عراق در واقع این وقت ترخنش هم هست که مثلا بدون مغزه. این با مغزشه، این بدون مغزش. آها. این ترخنه به این میگیم ترخنه. موادی که دورم گردو هست همین ترخینه. آره این همینه، این فقط مغز نداره. این داخلش مغز گردو. گردو هم مال همینجاست دیگه. گردو هم مال خودمونه. بله. گردوی خوبی شنیدم داره اینجا. بله. البته الان دیگه یک کمی گردوها هم کلا درخت‌ها هم کلا آلوده شدن دیگه. آفت کمی آفت گرفتن، سیاه میشه. زیاد. آقای رضایی برای من جالب بود، یعنی شما الان داخل خونه یه قنات داره؟ آره قنات میاد داخل حیاطمون میره. یعنی ما الان این کوچه است، این دیوار کوچه، خونه‌های همسایه‌ها، درخت، این قنات از زیر خونه شما رد میشه. بله. بعد آبش از کوه‌های اینجا میاد دیگه. آبش داره از همین کوه زیر کوه روبرویه. بعد این آب الان مثلا تابستون خیلی خنک و سرده، خیلی خنکه. بعد برعکس زمستون که هوا سرد میشه گرمه. بعد گرمه که بخار میشه، مثلا دلت میخواد با این مثلا ظرف بشوری. این آب از زیر خونه ما میره. خونه ما مثلا تابستونش احتیاج به پنکه نداره. یعنی این آب الان از زیر اینجا رد میشه. دقیقاً از اینجا رد میشه، زیر اون دم در خونه. و طبیعتا تابستون کف خونه خنکه. کلا خنکه. آره. هیچ احتیاج شما به کولر احتیاج ندارید. این 2-3 تا خونه ما که زیره اصلا تابستون هیچ وقت پنکه و چی روشن نمیشه. چقدر جالب. ولی خب این خودش این طبیعت ببین نعمتیه آقا. بله. این که تو خونه خودت یه بلود دیگه، یه نهر کوچیک داشته باشی، چون پاییز دیگه کم شده، بهار انقدر زیاد میشه باشه که از روی این سنگه میره. یعنی استخری درست میشه. آره صدا میده قشنگ مثل رودخونه. آقای رضایی این دیوارا گل و سنگه درسته؟ بله. اینا چند سال پیش باشه؟ اینا فکر کنم سال 38 کشیده شده. 1338. بله. حدوداً 66-7 سال پیش. نزدیک 70 سال. آره. بعد فرمودی خونه‌تون هم ماشاءالله از اون خونه قدیمی‌ها. بله. خونه ما با این خونه پسرمون اینا همه یکی بوده. یکیه.
ما حدوداً نزدیک 5000 تن انگور داریم. بخش اعظم از این تبدیل به فرآورده ها میشه. حدوداً 700 تن شیر ما تولید میکنیم که به خاطر ماندگاریش و صادراتش حتی بعضا خارج از کشور داریم صادر میکنیم. خب سر ایران در صورت میاد. یکی از بهترین شیره های ایران رو داریم. باسلوق تولید میکنیم، گلنت ترخینه تولید میکنیم، کشمش تولید میکنیم. حزابه حدوداً 3000 رأس گوسفند داره با گله های مختلف هست که تو این فضاها اصلا ما 200 کارگاه شیره‌پزی سنتی تو خونه ها داریم. بعضا مرغداری داریم، اما تو مزرعه کهمال ما کشاورزی تولید گندم، جو، علوفه مثل یونجه این چیزا هم هنوز برقرار هست. به هر صورت حزابه نقش خودش رو به عنوان یک روستا در اقتصاد ایران به خوبی و به درستی داره ایفا میکنه. این هم یه چاییه خونگی خدمت آقای رضایی. خوب دم نکشید. بری؟ بفهم. خب ما با آقای رضایی میریم که این خونه قدیمی ها آقای رضایی صفای بله این پله هم قدیمیه. خوبی داره. به به ماشاءالله ماشاءالله. این خونه قدیمی ها های بزرگ تخت‌های چوبی و خونه ها دیگه الان اینطوری پیدا نمیشه. خونه ها دیگه قوطی کبریت شده. بعد بله. حالا بزرگم باشه خونه روح نداره آقای. ببین چقدر اینجا دلبازو. این خونه هم باید فکر کنم قدمت نزدیک 100 سال باشه. آره اینا هم با اون دیوارای مال 70 سال. آره 60 70 سال پیشه. بسیار عالی. بفهم اون برم هست. به چه آینه زیبایی. آینه هم قدیمیه. آره مشخصه. چوب و این رنگ سبز و اون کشمش هم سخت بگیر. آها شما هم کشمش بستی. اینو برای میبندی خشک میشه برای کشمش. برای کشمش سبز دیگه. آره اینا میشن کشمش سبز. قبلا به صورت آونگ می‌بستیم، حالا دیگه اینجوری راه. آره سقف خونه می‌بستیم. برکت باشه ان شاءالله. زنده باش. از این ور میخواد تشریف بیاد اینجا هم شاید خوب باشه. چقدر جالب آقای رضایی. ما از یه اتاق اومدیم رو پشت بوم. بله. اینجا که داشتیم شیره میگرفتیم. و این پشت بوم با هم دیگه راه داره؟ آره دیگه، اینا مال به اصطلاح پسرعمومونه قدیم. از یه خانواده برادر بودن زندگی می‌کردن، حالا دیگه ما موندیم پسرهاشون ازشون. آقا خدا خیرت بده که حفظ کردی آقای رضایی. یعنی کار تحصیل داری، میدونم مشکلات داری، گرفتاری داری، ولی این ارزشی که این حفظ کردی به مراتب خیلی بیشتره. شاید نشه با پول چیز کرده. بفهمید چه خوب. بس ما از اینجا میتونیم بریم خونه برجه بهش میگن. البته برج داشته قدیم، اینجا نگهبانی میدادن. داخلش سوراخ 3 تا 4 تا بیشتر اینا تو حزابه نبوده. من فکر کنم زمان مغولا بوده. ایلخانی بوده. آره این بهش میگن خونه برجه. گرده. خونهش گرده. مثل برج. آره مثل برج. نگهبانی هم میدادن داشتن. آره دیگه اینجا نگهبانی میدادن. چه پشت بوم حیاتدار با صفایی. سلام علیکم. احوال شما؟ خوبین؟ سلامتین ان شاء الله. خدا قوت. با دمپایی بیای. بیا ولش کن. بیا. خسته نباشی. خوبین؟ به حالا از اینجا بگی شیره بگی. این دوستمون اشتباه نکرده بود، خوب جای ما رو معرفی کرد.
به از این و بین قشنگتر نیست. از اینجا من برم پایین بس. یه محلهای مختلفی داره درسته؟ بله بله. چجوریه؟ مثلا بالا پایین 7 محل داره. بله 7 محل داره. محل میانده است، محل کوهبر، محل پایین، محل سراسیاب، محل ترزار، ده بالا، محل چاله. محل چاله. بعد از اون بالا دره من دیدم شروع میشه، سرسبزی شروع میشه تا میاد پایین. تا این سمت کجاست؟ اینجا بود؟ مهرآباد اینا؟ آره مهرآباد که یه روستای دیگه است. آره یه روستای دیگه. بعد از قدیم همین 7 محله بودن؟ آره از قدیم بوده. بعد اینا الان چجوریه؟ مثلا الان دیگه به همدیگه همشون وصل شدن. یکی شدن. کلا یکی شدن. آره. یعنی قدیم همه جدا بودن. الان هر محلی مثلا یه مسجد داره. یه مسجد داره. مثلا قدیم حمومشون خزینه‌ای بود، هر محل یه حمام داشتش. ولی الان دیگه خب همه شدن یکی شدن. آره. بسیار عالی. سلام. خسته نباشی. از شما فیلم بگیرم؟ میتونم فیلم بگیرم؟ میگم میتونم فیلم بگیرم گوشش خود سنگین. عکس بگیری؟ آره. واسه. ماشاءالله. ان سلامت باشی. حسابه میشه این برنامه رو دقیقا به نظر من داره که ما قبل از اسلام حسابه بوده و وجود داره. اونم علتش اینه که آیین 7000 ساله ما آیین میترائیس و مهره و این آیین مهر نموداش در حسابه خیلی زیاده. مثلا همه خونه هاشون رو درش آب و جارو کردن. یعنی وقتی میومد تو روستا این بوی کاگل و نمیدونه آب و جارو آدم واقعا لذت میبرد. یا مثلا در عروسی هاشون همون قندی که بالای سر عروس میگرفتن بیشتر اون روسری که میگرفتن حالا سفید بود گهگداری این مثلا از پارچه قرمز استفاده میکردن که قرمز هم نماد همون میترائیس در اون غاری که آمده و لباس قرمز تنش بود. ولی الان دنیای ماشینی همون چیزی که شما معتقد بر اینه که چرا فاصله روستا و شهر انقدر با هم کم شده و حتی در شهرام همین مسئله هست. عبارت از اینه که شما در دنیای مصرفی زندگی میکنید. امروز شما یه تلفن همراه میگیری، فردا یه تلفن جدیدتر با یک آیتمایی بهتر میاد. شما امروز یخچال میگیری برفک میزنه، فردا یخچال تولید میشه که برفک نمیزنه. در نتیجه انسان جدید یه انسان گرفتاریه که هرچی جلو میره به انتهای این موارد مصرفی نمیرسه و پایانی نداره و این خودش یک بحث آسیب پذیری شدیدی هست که ما میخوایم که برگردیم به اون گذشته ولی شدنی نیست مگر اینکه بین تجدد و اون موارد فرهنگی یه پلی بزنید. مثلا میتونیم توی اضافه خیلی کارساز باشیم اینه که ادبیات و کتب قدیمی در حزابه واقعا مورد استفاده قرار میگیره. شاهنامه فردوسی رو مثلا در حزابه اکثر کسایی که ما داریم میشناسن. الان شما اسم آقای احمدی رو نکن ایرج پسر فریدون و چقدر مثلا در شاهنامه این ایرج ارج و منزلت داره. آره ایرج همیشه مظلومه که وقتی می‌خواستم به گوشنشت اون شعر معروف میازار موری که دانه کشد که جان دارد و جان شیر خوشد ما ببینیم اینا در فرهنگ ما تاثیرگذار بوده.
عجب رنگی داره. خب اینا اصطلاح میگن سفید کرده. آره سفید کرده. ببین شیرها وقتی که دیگه تکمیل میشه میاریم داخل این پاتیلا میریزیم بله. داخل این بشکا. بعد چند روزی که میمونن سفیدشون میکنیم. سفید کردنش ملت اینه که هوا که سرد میشه رست میشه شیر. رست میشه. وقتی که سفیدش کنی دیگه رست نمیشه. سفید که میکنی مثلا 2 سال میشه نگه داری. آره با این دستگاه آره روشن میکنیم سفید میشه با این میچرخه همش میزنه. آره همش میزنه سفید میشه. الان سفید میشه. ماشاءالله کیفیتی داره. بعد اینا الان آماده شده اینا میشه بله؟ می‌ریزیم توی این دبه‌های ظروف مختلف دیگه. آره ده هر ظرفی که مشتری ها سفارش میده این سفیدش. بعد این سفت میشه. الان تازه سفید کردیم بعدا سفت میشه. بعد سفت میشه. آره. اینجا که سقف قدیمی باحالی داره. آره ده این خونه قدیمیه. سقف گنبدیه رو الان دیگه نمیتونم بزنم. نه دیگه این ما خشت هم هست. خشت هم کلا با خشت. دست شما درد نکنه. قربان شما. خب جالبه که این ساباتا هنوز وجود داره تو این روستا. کار سختیه پیمان زدن بین سنت و مدرنیته. کار سختیه اما شدنیه. اروپایی ها این کارا رو کردن. تو شهرهاشون شما تو پاریس رو دارید می‌بینید اتریش رو دارید مبارک کردن. آره چجوری نگه می‌دارن اون فضاهای تنگ و که سخت عبور و مرور از اون ماشین نمیره. اما ما امروزه شاید یه سیستم آمریکایی هست تو شهرامون داره میاد داریم شهرها رو بعضا تبدیل می‌کنیم به اتوبان. روستاهامون داره. ببین روستا اصلا با ده یه تفاوت داره. روستا با ده مولوی میگه ده مرد رو احمق. بعد انتقال ده اون روستا نیست. روستا محلیه برای تولید. روستا جایی هست که ما تمام هدفمون تو حسابه اینه که حسابه از بین نره این وضعیتش. ما امروز شیره داریم تولید میکنیم، بهترین انگور داریم تولید میکنیم. یک جامعه‌ای که اصلا نه تنها خودش راه میبره، ایران به کل ایران داره سازگار میکنه.
ما خب به هر صورت خود ناصرالدین شاه که حزابه میاد سال 1271 هجری قمری، در اون خاطرات عراق عجمش مفصل می نویسه، میگه که ما تا مهرآباد با درشکه رفتیم، از اونجا با اسب رفتیم، از رودخانه گذر کردیم، آبی می اومد چون خورد 21 خرداد ماهه، 1.5 سنگ آسیاب را در واقع میچرخیم. اونجا هست که از زیبایی‌های حزابه میگه از محله میرزا تقی‌خانه عبور کردیم، گفتیم بروند از بستگان امیر کسی را بیاورند، پیرمرد را آوردن میرزا جهانگیر نام، عرض میکرد خالوزاده امیرکبیر هست. به هر صورت توی کتاب ها هم ما قبل از اینکه در واقع بخوایم تاریخ شفاهی یا سینه به سینه حزابه رو بخوایم، توی کتاب ها هم خوشبختانه مفصل نوشته شده. مرحوم دهقان تحقیقات خوبی راجع به حزابه داره و توی کتابش از 3 تا صدراعظم بزرگ حزابه نام میبره، میرزا حسین وفا، میرزا ابوالقاسم قائم مقام و میرزا تقی‌خان امیرکبیر که خب 2 تا هم من باید بهش اضافه بکنم که خب اون موقع ها شاید دلایل داشت نیاوردن اسامی. میرزا عیسی‌خان قائم مقام هست، قائم مقام فراهانی، و میرزا جعفرخان حسینی حزابه‌ای معروف مشیرالدوله اول. ما 6 تا مشیرالدوله داریم، مشیرالدوله اول. خب شما یک سرزمینی که خاستگاه 5 تا صدراعظم نیکنامه، 11 تا وزیر ما اینجا از حزابه بلند شده و در دوران صفویه حتی منشأ خدمات هستن، میرزا ابوالفخر، میرزا ابوالخیر، میرزا ابوالفتح معروف مهردار شاه هستن. اینها هر شد چون وقتی اینا رو میخونید نشون دهنده اینه که با یک فضا و یک روستایی مواجه هستید به شدت پویا. عرض که و به قول آقای وکیل تبریزی در کتاب تاریخ عراقش که میگه که فراهان چون حزب جز فراهانه، فراهانی ها علاقه به ادب، سیاست و علم دارن، حتی چوپانانشون در پشت گله هاشون تاریخ میخوانن. این منزل تاریخی امیرکبیر واقع در روستای حزابه از توابع شهرستان عراق استان مرکزی 20 کیلومتری عراق قرار داره. بله. و اینکه خدمتتون عرض کنم منزل کودکی‌های جناب امیرکبیر میرزا تقی‌خان امیرکبیر. باز امیرکبیر در صورت از نظر نسبتی جان سرنگی نزدیک‌ترن تا به ما. اما عرض بکنم خدمتتون که خب امیرکبیر تا 9 سالگی حزابه بوده و چیزی که جناب سران فرمودن راجع به سواد امیر، ما دستخط مادر امیرکبیر رو داریم. مادر امیرکبیر باسواده. ببینید شما وقتی 230 سال پیش من به عنوان مردم شناس میگم یه زن باسواد هست، یعنی این تنها نیست، حتما کنار زن دیگه باسواد هم هست. اینها کد میده به آدم. خب به هر صورت بله 9 سالگی از حزابه میرن با پدرشون میرن تبریز دیگه تو دمداشتگاه میرزا عیسی قائم مقام. 40 سال بعد از مرگ امیر شخصیتی هست به اسم قاسم خان ناظر، یه پسر عموی امیرکبیر هست، میاد حزابه، هرچی اموال امیرکبیر هست میفروشه یا کارهای عامل منفعه انجام میده. دستخط قاسم خان تو خونه امیرکبیر هست که میگه باغ حزابه اونجا چه شده، باغ امیرکبیر در حزابه. علاوه حال و این خونه که الان هست برصورت به فروش میره توسط اونها. از امیرکبیر چیز باقی نمیمونه توی حزابه جز عرض کردم بعضی از آثاری که حالا قاسم خان کارای انجام داده. خوشبختانه خود ناصرالدین شاه اولین کسی هست که پای گذاری عرض کردم میگه از محله میرزا تقی‌خانی تا محله پایینه. بعد سفری از استاد ابراهیم دهقان داره میرزا سال 1335. اینها میان دم خونه و میگن ما حیف دیگه بالاخره اینجا بود. حتی آقای علی رجبی دوانی محقق برجسته ما هست که حالا بالاخره ملی هم هست، ایشون هم میاد اصلا جلوی در خونه عکسش از سال 1351 عکس میگیره و عکسی هم چاپ میشه تو روزنامه کیهان گزارش نوشته میشه. خب مسکوته تا سال 1384 این خونه از وراث مرحوم برادران خریداری میشه، سال 89 ثبت ملی میشه، سال 91 بازسازی شروع میشه، سال 96 بازسازی تموم میشه. این خونه
620 متر مساحت داره، در 2 طبقه 800 متر بنا داره، از که 6 دری داره، مهمونخونه داره، بالاخره اندرونی بیرونی به نسبت داره و مثل همه خونه‌های حضابه این خونه یه نماد از خونه حضابه است. در 2 طبقه، طبقه اول با سنگ دل و تاق ضربی خشتی درست شده، مخصوص احشام. طبقه دوم فرض که با دیوارهای خشت و گلی و تاق چوبی ساخته شده و مخصوص که سکونت است. خوشبختانه امروزه این خونه بازه به روی مردم و بازی کننده هم الحمدلله فراوان هست. بسیار عالی. دست شما در نکنه. ممنون که بسیار عالی. من چقدر سالاری؟ حالت خوبه؟ تو چقدر سالاری؟ قربون شما سلامت باشید. حالت خوبه؟ قربون تو. قربونت برم من. شما خوبی؟ سلامت ان شاء الله. الحمدلله. بعد شما بچه همین روسایی؟ نه من اطراف اومدیم جشنواره. جشنواره چیه اینجا؟ اینجا جشنواره انگوره. شما خودتون هم انگور دارین؟ ما نداریم ولی از اینجا تهیه میکنیم. هم شیره‌ش میگیریم، هم ربش میگیریم، هم باسلقش. باسلقش الان موقعیم. باسلق زمستون. انگورش چطوریه؟ انگورش خوبه. یعنی ایران یک. انگور حضابه در ایران یکه. دست شما درد نکنه. زیتون اینجا چیکار می‌کنی؟ زیتون هم هست؟ بله. زیتون کجا؟ رودبار. از رودبار شما اومدین؟ بله. چه جالب. همشهری هستی که؟ اینم زیتون رودبار. اینجا محصولات کشاورزی دیگه هم میاد. آره همه چیز هست. بسیار عالی. خسته نباشی. اینو چی بهش میگن؟ ترخینه؟ ترخینه هستین؟ بله ترخندو. چجوری درست میکنن؟ آشش مثل آش میذارن خشک میشه؟ بله اینا رو بله میذارن خشک میشه. آره الان برش میذارم. آقای همتی اهل کجا هستی؟ حضابه. بله. حضابه معنیش چی میشه؟ هزار آبه. هزار آبه. بله. یعنی که چشمه‌های خوبی داره اینجا. چشمه‌های خوب. و این چشمه آب داره. آب خوبی داره که کشاورزی خوبی بله. داره. و جالبه برای من انگور اینجا دارن آره؟ اینجا محصولاتش همش انگوره. الان شما چی دارید برای شیره داریم، کشمش داریم، ترخندو، آب قوره، آب لیمو، انگور. چند تا این مواد از انگور گرفته میشه؟ کشمشو از انگور که چیز زیاد نیست. ترخنه درست میشه، آب قوره درست میشه. این که دم دستته چیه؟ کدوم؟ این نه این نه این آره. باسلق. ببینم بفرما. باسلق سوغات معروف اینجا؟ بله. سوغات عراقه. چجوری درست میشه؟ یه دونه‌شون در بیا. نمیخواد تو دستت بگی، فقط درشو دست کن. آها. این میشه باسلق. موادش چیه؟ موادش آب انگوری و گردو و نشاسته. بعد رو نخ میبندن و میزنن تو. چه مدت باید وایسه خوشه؟ 2 روز 3 روز که بمونه خوش شه. دست شما درد نکنه. خیلی ممنون. من همین آلوها تو بده بذارم این جلو. این نیست رنگ انبه‌ای مستقیم بعد قیمتش هم وسوسه کننده 150 تو شهر داره میگم 130 تومن خانم ما مستقیم بریم کاسه بریم خدا تقاضا آیا جایزه